قبلا میگفتیم افغانی‌ها بی‌سوادن، کارگرن، الان شده بودن وسط جنگ مهندس پهپادساز، مهندس هوافضا شده بودن. به جایی که بگردیم دنبال این که جاسوس پیدا کنیم فقط ایسپازرسی بود داشتین افغانی‌ها رو جمع می‌کردید. برادر من جایی که کار میکنم همسایه مغازه‌ام بعد از چند سال نمیدونم آدرس خونش کجاه. اون وقت یه افغانی که نمیتونه مثل بچهای تهران صحبت کنه اومده سر هر چهار راه برسه پلیس میگیردش. این چجوری تونسته خونه طرفو پیدا کنه؟ هنوز که هنوز دم در خونه رفیقمون میرسیم آقا ما زنگ میزنیم به موبایلش طبقه چندم بودی داداش میخوایم بیایم بالا. تا اتاق خواب طرفو پیدا کردن. دیگه راحت ترین کار مال کشیدن اینه که آقا بگی که آره بچه افغانستان اومدن جاسوس بودن فروختن تموم شد و رفت. خودمون رو میخوایم خلاص بکنیم. اونها هم مثل ما انسانن، واسه خودشون آرزوهایی دارن، خانواده‌ای دارن، درد و غمی دارن، شادی دارن. بیاین یاد بگیریم قبل از اینکه بخوایم کسی رو قضاوت کنیم بفهمیمش. یاد بگیریم همه انسان‌ها ارزش احترام گذاشتن رو دارن. وقتی بمب و جنگ خونه هاشون رو نابود کرده فقط خاکشون رو از دست ندادن، امید و آرزو آیندهشون هم باختن. کدوم کشور خارجی رفتی تو صف نونواییش نون برای خارجی قیمت داشته، برای اهالی اون کشور یه قیمت. بلیت مترو برای اهالی اون کشور یه قیمت داشته، برای بقیه قیمت دیگه. بنزین و گاز برای اهالی یه کشور یه قیمت داشته، برای مهاجرینش یه قیمت. همه جا یکیه.